چقدر ما نیاز به جلسات ایمانی داریم در آخر زمان تا این سرمایه ارزشمند امت اسلامی که ایمان باشد خصوصا برای نسل جوان حفظ بشود. پدرها، بزرگترها، ائمه جمعه و جماعت، خیرین، مربیان، اینا وظیفه دارن، شورا، که در جامعه ایمان اون جامعه برای نسل جوان را حفظ بکنن به هر وسیله‌ای که شده. نگذارن که جامعه دستبرد ایمانی زده بشه، ایمانشون غارت بکنن. و اگر زمان از شما گرفتن، وقت گرانبها از شما گرفتن که خداوند در سوره ها و آیات متعدد به زمان قسم خورده، و لیل و شمس و العصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. اگر زمان از دست شما گرفتن، صرف کارهای پوچ کردن، یعنی فرصت موفق شدن از شما گرفتن، کاری نکنید که زمان از دست شما بگیرن، وقتتون به هدر بره، وقتتون به بیهودگی صرف بشه. امام غزالی رحمت الله علیه در نصیحتش به اون شاگردش، ایها الولد المحب، شاگردی از شاگردانش از امام غزالی درخواست نصیحت کرد، کتابی نوشت هدیه‌ای برای شاگردش. عنوان کتاب ایها الولد المحب، ای فرزند عزیز. یکی از مسائلی که در اون کتاب ارزشمند که همش نصایح ارزشمند و مفیدی است، میگوید که فرزندم، نشانه اعراض خدا از شما و نشانه روگردانی خداوند از بنده زمانی است که بندگان خدا به کارهای بیهوده و پوچ سرگرم باشند. اگر دیدی که در زندگی حرفای پوچ و بیهوده میزنید، کارهای بیهوده میکنید، وقت به بیهودگی میگذرانید، فوتبال برات از دیندار شدن و در کلاس قرآن شرکت کردن برات ارزشش بیشتره، این را بدان که خدا ازت روگردان شده. چطوری دوباره خدا رو متوجه خودت بکنید؟ همیشه مادر بزرگا و پدر بزرگا وقتی بچه بودیم، شب که میشد کنارشون میخوابیدیم، تا سرشون میگذاشتن رو بالشت. اون مادر بزرگ خدا رحمتشون بکنه، مردگان ما و شما این جمله رو میگفتن، تا سرشون میگذاشتن میگفتن خدایا نظر تو بر نگردد. این نظر تو بر نگردد یعنی چی؟ کی میدونیم که نظر خدا از ما برگشته؟ امام غزالی میگه زمانی که به کارهای بیهوده مشغول باشید، من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی، از کمال ایمان و اسلام یک انسان مسلمان اجتناب و پرهیز از کارهایی که در خصوص او نیست، نفی در دنیا و آخرت به او نمیرسانند، کارهایی که سبب هدایت او نمیشود، سبب افزایش ایمان و هدایت او نمیشود، سبب رونق دینداری، علم، دانش، تقوا، اخلاق اسلامی در اون نمیشود. باید شناسایی بکنیم. خداوند قلم دست خودت داده، با دفتر گفته به خودت نمره بده. به خودت چند نمره میدی؟ کسی که از مجالس خدایی بدش میاد چطوری میخواد به خودش نمره 20 بده؟